سلام به شما دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. ما امروز میخوایم با همدیگه تو خیابون 17 شهریور از میدون شهدا تا میدون خراسان پیاده روی کنیم و قدم بزنیم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه ما باشید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد این ویدیو رو لایک کنید و اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید میتونید همین الان عضو کانال ما بشید و ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. با ما همراه باشید.
شرایطی که شرایط خاص
القاتلين